تشکر. با همین نستالژی خوب، با همین روحیه بالیده، برنامه شامگاهی خاطره ها را منظورتان می‌سازیم. دوستان عزیز، درود شامتان بخیر. باور داریم که مشتاق و انتظار پخش برنامه ما بودید و البته برایتان یک شام خاطرمان را تمنا میکنیم. باز هم این شام دعوت نمودیم یک تن جوانان را. مطربی چیره‌دست، هنرمند ارکستر حربی گواردیای ملی امید مصطفی، شما را خوش آمدید. میگویم شامتان بخیر باشد. سلامت باشین. سلام خود رو عرض میکنیم به کل بینندگان تلویزیون سفینه. ما بسیار خوشحال هستیم که شما ما رو با این برنامه دعوت کردید. و اینجا با همراهی من است اکبر جان عبدالرسول، یکی از آوازخوانای خوب، یکی از نوازنده‌های بهترین کمیته تلویزیون و رادیو جمهوری تاجیکستان انسامبل اوریو، و هانوش خشنود، یکی از طبل نوازان بهترین هم افغانستان و هم تاجیکستان، و باز هم نویل جان عزیز که در اسباب گیتار است. سپاس. نوبسته از آنه که شما امروز با گروه هنری خود قرار دارید، ولی خیلی گفتیم امروز ها فعالیت خود را به راه مانده در ارکستر حربی گواردیای ملی. بله، در گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان تا 2 سال خدمت نمودم. بعد از ادای خدمت بسیار کوشش کردم و این خاصی من بود که من در آنجا در اون ارکستر کار نمایم. بر من ارکستر نفسی بسیار معقول است، پسند است و با آنها کار کردن و یک جوی از سرودهای وطن و وطن دوستانه تیار نموده خواندن، این یک شرف است، افتخار است. خوب، تشکر. و همان آهنگی که در اولی برنامه منظور تماشابینان و هوسداران برنامه خاطره ها نمودی، خیلی خوب بود، خیلی ماندگار بود. تشکر که همین فضا را برای ما و بیننده مهیا کردی. تشکر زیاد. ما مقصد داشتیم که یک چند سرودهای مشهور دیگر دولت ها را در اینجا نوازش کنیم. از جمله از تاجیکستان عزیز خودمون بود و شروع رو هم از اون کردیم. زندگی از ما را بوده، آهنگ طلب خوجا ستاروف که این را حافظ دوست داشته من شادروان کرامت‌الله قربان خوانده است. برای من افتخار است که من این سرود رو با بچه‌ها مشق کرده و اینجا نواختیم. میدونی موسیقی است که تاریخ خاصی خود را دارد. خیلی که مثلا شنیدیم بارها از زبان مردم که باری نخست این آهنگ با شعر لاهوتی پیشنهاد کرامت‌الله قربانوف میگردد تا اینکه در یکی از نمایشنامه‌های تئاتر لاهوتی انعکاس خود را یابد، صدا داده شود. ولی بعد از مثلا یک مراتبه در همانجا اجرا کردن، کرامت‌الله قربانوف به طلب خوجا ستاروف هم خیلی پیشنهاد میکنند که بیاید این سرود رو کمی تغییرات وارد نماییم. خب راضی میشوند و همین گونه مثلا سری این سرود میشینند و از شاعر حبیب الله ناظری دعوت به عمل میارند که یک متن خوب هم نویسند برایشان و همین گونه نیز میشود. بعد از آماده کردن این موسیقی دعوت میکنند قدرت الله حکمت و طلب خوجا ستاروف را. پس از شنیدن این آهنگ باشد، طلب خوجا ستاروف میگویند که من به این سطح شاید این موسیقی را ساخته نمیتوانستم. یعنی بهای خیلی خوب بسیار در سطح عالی خوانده است. برای چی محض همین سرود رو، محض همین آهنگ رو انتخاب کردید؟ سرودهای کرامت‌الله قربانوف بسیار است. باور کنید در بین آن سرودها این تماما یک روش خاص دارد. یک برای که در اینجا ارکستر نواختگی است، آواز ستار هم است، ستار هندویی و تمامی اسباب‌های نفسی که است در این جا صدا داده است. بله، از همین سبب خواستم که این سرود رو پیش کنم. خیلی گفتید ارکستر نواخته است این آهنگ رو، ولی امروز مثلا با یک دسته خردی هنری هم مثلا همین فضا فراهم آورده شد. بله. طولی چقدر وقت تمرین کردی؟ ما خواستیم که در اینجا برابرهای زنده باشد، یعنی اسباب‌های ضربی. از همین سبب با ما امکانیت نشد. ما خواستیم که همون برابرها رو در همین کلاویش ثبت کنیم و از بالای آن هم کسب بچه‌ها خطی بنوازیم. در تمام مکتب‌های موسیقی و در دیگر کالج‌های موسیقی می‌روی، بسیاری جوانان هرچند که 30 سال شد کرامت‌الله قربانوف در بینمون نیست، ولی سودهای آن رو تا حاضر جوانانی که اون رو ندیدند دوست می‌دارند که حیرت آور است. از همین سبب یعنی این تاثیر همون آهنگ، همون صدایی که به ما میراث موندند، بله، به ما گذاشتند. بله. خیلی در دیگر برنامه ها نیز دعوتی بودی بارها و همراه دیگر حافظان نیز از قبیل پروین محمدیار. بله. و میدونی تعریفت را ما از دهان ایشان هم بارها شنیدیم که مثلا وابسته از جوانی مثلا یک فکر خاصی خود را دارد و پیشنهادهای خاصی خود را دارد.
در کجا تحصیل کردی؟ طولی چقدر وقت آموختی که به همین سطح برسی؟ یعنی قبول میکنن امروز فکری تو را که این خوشبختی است؟ من در اویلای صنعتکار به دنیا اومدم. پیش از همه پدری من، بابای من آوازخوان‌های خلقی خطلون زمین بودن. من از اینها وقتی که خرد بودم یک چیز بهره میگرفتم. کلون شدن گرفتم. کالج صنعت جمهوری تاجیکستان به نام احمد باباقولا خوندم 4 سال. بعد از اون 1 سال به هندوستان سفر کردم. تحصیل نمودی؟ کنسرواتوار هندوستان 1 سال خوندیم. در اونجا بسیار تماما دیگر است روش و درسایشون، برای که از همون محیط، از همون فضا یادآور شد. مثلا استادی ما همه خیلی از بالا می نشستن. در اینجا 35-40 نفر دانشجو می نشستن. از بالا می نشستن، از این طرف تبله می نشستین، این گونه تبلای این دیگه، از این طرف هارمونیا. بعد به هر یکی ما یک به یک نوله های این دیگه یاد میداد. میگفتن که تخیلات شما باید زیاد شود، باید زیاد باشد. از جمله برای که سرودهای تاجیکی هم اگر خواندید رفتید در تاجیکستان، این چیزا رو در بین اون سرودها مخته کرده استفاده برید. یعنی در آنجا خلقیت ها بسیار بودن؟ بسیار بودن. و در دوام مثلا 1 ساعتی درس استاد کوشش میکرد که به هر یکی شما در علایدگی آموزد؟ علایدگی آموزد. و کدام نمودی اسباب ها را آموختید؟ در اونجا هارمونیوم را یاد گرفتم. برای که در اینجا من سینتیزاتور می نواختم، لیکن از هارمونیوم خبردار نبودم. از همین سبب او را کوشش کردم که یاد گیره. و باز هم گفتید که در اولی برنامه موسیقی های ما مثلا مشهوری دنیا رو انتخاب کردیم. کدام موسیقی ها صدا خواهند داد؟ یکی از کرامت الله قربان بود، یکی دیگر از هندوستان جدا کردیم یک سرود که سرودی سونو نیگم، یکی از هنرمندان مشهور هندوستان است که اون رو اگر رقم یکم گویم خطا نمیکنیم. ولی ساوندترک های بسیاری همین فیلم ها رو هم بله آواز همین است. شاروخ خان، سلمان یا آوازش میخونن خیلی، لیکن آواز یو صدا میدهد. فناگرام گویا میخونن. من او را ثبت های خودش رو گوش میکنم، از کینونه و زیادتر از برنامه‌های کنسرتی خودش رو. از همین سبب یک سرودی بسیار مشهور دارد که در سلسله فیلم هندوستان صدا داده است. هم ما رو خرد و کلان میدونن، چی در تاجیکستان چی در هندوستان. کدام باشه؟ هر گری بدل رهی ہے رو به زندگی. کلها نه. بله واقعا یکی از موسیقی دوست داشتنی است. بله. چقدر از سلسله فیلم خونده است. من به مانند یو نخ نواختم و با اونان که کوک استودیو دارن اونها. کوک استودیو یک صحنه است که در اونجا هم زنده است، لایف است. از اونجا گوش کردم، کمتر دیگرگونی کردن. از همین سبب من اون پسند اومد. خواستم که این رو دیگر واریانت باشه. دیگر واریانت اومد. از همین سبب خواستم که او رو نوازش کنم. یعنی واقعا وقتی که مثلا زنده نواخته می شود، خودی همون موسیقی دیگرگونه صدا می‌دهد و فورم‌تر. وقتی که زنده است به‌شبه فورم است. بله. باید بگویم که این موسیقی روزی انیقی پخش خود را نیز دارد، 27 سپتامبر سال 2003. بله. و میدونید همون سراینده که حالا گفتید سونو نیگم، بله، وقتی که باید همین سرود را میخواند متاسفانه در دیگر جا بود، در دیگر دولت بود. کارگردان انا همین فیلم دوام 1 ماه انتظار بود تا اینکه برگردد و انا همین سرود را آنها ثبت نمایند. بله. متنش همین گونه معنی دارد که حیات همیشه تغییر می‌یابد و شاید که فردا برنگردد، نهایت. خیلی سرودی موندگار هم هست، موسیقیش خیلی فورم است. باور دارم که امروز برنامه ما باز هم جالبتر، باز هم رنگین‌تر خواهد بود پس از نوازش همین گونه موسیقی ها. بیاید همین موسیقی را نیز منظور بیننده می‌گردانیم.
واقعا تغییرات های چشمرس گوشرس وارد کرده ای. از اون حرف بزنید که مثلا کدام کارهای دیگرگونی را وارد کرده اید، تکنیک اجرایش. اصلا اگر شما اهمیت داده باشید سرودی که در اصلی است اون تماما با یک مقصد با طرز ارانژировка پیانو بعد یک نمود هارمونیایی که هستند از او سرود تماما فرقیتش دیگر می شود برای که طرف جاز کمتر جاز میبرن. یا ما دیدم برای ما جالب شد. من گفتم که چرا که اینها مقصد مثل همون اولا نواختن و دیگرگون کردن. شاید این فکر همون آوازخوان خودش باشد یا کدام شاید یگان مصلحت پیشنهاد داده باشد، لیکن خواهش آنها خواهش من شد. من خواستم که از اون اولا این خوبتر برآمده است. و میدونید انا همون خواهش شما امروز خواهش ما نیست شد، یعنی به گوش ما نیست، خیلی خوب صدا داد. تشکر زیاد. خب و شما که طول یک سال در هندوستان تحصیل کرده اید و بیشتر امروز بیشتر نظر میکنید به ایجادیات هنرمندان هند، بله؟ کدامشان از بینی قدر هنرمندان بسیار که دارند و شما بیشتر پسند است؟ آنها سبک‌های بسیار دارند. غزل دارند، بالیوودی دارند. بالیوودیش همی هر گری بدل ایسا می شود. تومری دارند، کلاسیک دارند. هر یکش اینش از اینش خوبتر است. با من زیادتر کلاسیکشون بسیار معقول باشید. برای که کلاسیکشون رنگ خمو شش مقام داریم. کلاسیکی آنها سریگما پدنیسا و میخونن که در کینو هم است. تیز میخونن، حرکت‌های تیز میکنن. از همین سبب من دیدم برای من جالبتر شد. برای که بالیوودی هم ما خودمون خونده میتونیم، لیکن کلاسیک هر کس نمیتونه خونده. و نواختنش هم دشوارتر است؟ نواختنش بسیار دشوار است. چیزی که آوازخوان میخونه باید همون خیلی نوازی بره. طول اینقدر وقت که مثلا شما تمرین کرده اید و آگاه هستید، میتوانید پارچه برای ما و بیننده از موسیقی کلاسیکی هندوستان بنوازید؟ تشکر. واقعا یک آهنگ شناس است خیلی، چون ما مثلا بسیارها تماشا میکنیم اون فیلم های هندی را و به یادم اومد که مثلا من علاقه شناس هستم با این گونه موسیقی. امروز مثلا پس از آنی که قدر آموخته، قدر شناس شده با موسیقی سنتی خودمون، با موسیقی دولت هندوستان، بیشتر در کدام رویه مثلا آهنگ‌های خودت را ایجاد میکنی؟ من بسیار کلاسیک رو دوست می‌دارم. کلاسیکی که مقصد این مقدس نبیه و گوش میکنیم، کرامت الله قربان خرموشن و این سرود را گوش میکنم. تماما فرقیتش نسبت به سرودهای حاضره دیگرگون است. از همین سبب بسیار با من سرودهای پیشینه معقول است. یعنی در پیروی به همین سرودها آهنگ ایجاد میکنم. کار میکنم که مقصد آهنگای من با مانند همون آهنگای پیش باشد که یک عمر یادگاری ماند. باز هم کدام موسیقی ها امروز در برنامه خاطرها صدا خواهند؟ یکی از آوازخوانان مشهور دنیا هم میگیم خطا نمیکنیم، محمد ظاهر، بلبل شرق. بلبل شرق. بله. از همین سبب او کس که بسیار به هارمونی خوانده است، من به هارمونی نوازم اون سرودهای افغانی رو. بهترین و خودشون هم بسیار خوب می نواختن. بسیار خوب می نواختن. پس مرحمت پیشنهاد میکنیم بعدا صحبت را ادامه میدیم.
تشکر برای این آهنگ که صدا داده شد و با همین طبع بیننده را باز هم بالیده تر گرداند. خیلی گفتم این نفر بلبل شرق نام گرفتند، تخلص گرفتند، ولی یک خاطره یک خوبی دارد، تاریخ عجیبی دارد. همسینفشان با نام صمد همین گونه یادآور می شود. وقتی که بار اول در لیسه حبیبیه برآمد میکنند با اکاردیون سرود ای بلبل خوشلحان را می سرایند و در همانجا اهل نشست، اهل تالار میگویند که این خودت هستی بلبل و بسیار مثلا رمزی بود که با همین سرود مشهور گردیدند و این را ببینید که امروز با همون نوگانی هایی که روی کار آورد، با همون زحمت هایی که کشید، نوبست از آنی که طولی قدر وقتی کوتاه بود ولی امروز بلبل شرق گردید. بله. و شما چه خاطرات دارید از احمد ظاهر؟ بسیاری ها میگفتند همین کلان سالا که وقتی از مکتب احمد ظاهر اگر بگذری صنعتکار میشه. احمد ظاهر ببینید که اون هم جوان بود، 30 ساله 31 ساله مقصد از سرودهای کلاسیک استفاده می‌برد. شعرهای کلاسیک، شعرهای بلند مضمون. موفقیت همین هم در همون است. و میدونید ویژگی خاصی که احمد ظاهر داشت، چون شعرهای کلاسیکی را بیشتر میسرود از مثلا شاعران زمان معاصر هم میسرود ولی بیشتر از شعرهای کلاسیکی و انا همین محبت را، انا همین احترام نسبت به زبان اجدادی را در دل جوانان جای کرده توانست. و امروز هم من فکر میکنم که جوانانی که به صنعت رو میآورند باید که عبرت گیرند از همین گونه نفران، همین گونه استازاده گویم هم خطا نمیکنیم، چون اینها توانستند یک کاری ماندگاری کنند در صحیفه های تاریخ. و باز کدام پهلوی احمد ظاهر به شما پسند است؟ با من بسیار انتخاب شعرهایش بسیار پسند است، برای که آهنگاش همش خوب است. برای همین 20 سال میگه که 20 سال 30 سالی که از پیش میآید برای همونا گفتگیه. یعنی در هر دور و زمان طلبگار شنونده خود را دارد. بله. خب درباره عموما موسیقی های همین افغانستان چی گفته میتونید؟ در آخر ما میخواهیم که یک سرود، یکی از سرودهای محلی افغانی است با نام چپانبچه که یک وقتا همین میخوان محمد تخاری، یکی از آوازخوان‌های خلقی افغانستان است. در اینجا هم بسیار هنرمندان ما خوانده است سرود رو. ما میره خواستیم که در آخر یک سرود خلقی هم برای بینندگان و یعنی این همان آهنگی است که هم در افغانستان شهرت خاصی خود را دارد و هم در تاجیکستان. خیلی خوب کردید. باز چی مثلا شما رو وادار ساخت که محض در آخر همین آهنگ را پیشنهاد کنید؟ من خرد بودم همین سرود رو بسیار از تلویزیون، طریق تلویزیون تماشا میکردیم. بعضا وقت همون آوازخوانی که افغان خوانده بود همون را میمودن، هم از ما خوندگی را میفتم چقدر سخنهای محلی خوب داره. از همین سبب سخناش بسیار دلچسب است. از همین سبب خواستم که همون را انتخاب کنم. یعنی ما همون شعر تاثیرگذار شد تا اینکه همین آهنگ به دل شما پسند آید. بله. با آهنگش یگان تغییرات اضافه شد یا نه؟ این را هم با مانندی که کلهانه ها را نواخته مقصد در رو یک اصلی بود و هم در کوک استودیو نواخته بودن. افغانا دارن با مانند کوک استودیو پپسی دارن. پپسی یک استودیویی است که در اونجا هم چیز طریق لایف زنده می رود. محمد تخاری یک وقت این را با رباب و چیزهای خلقی می نواخت میخوان. بعد یک چند سالی که گذشت بعد دیدیم که در اون پپسی را با طرز خمون استرادی داریم به استرادی خونده است و نوازشش هم همگونه. باز با من این معقول تر شد. وقتی که ما با یک دقت نظر می اندازیم، سنجیده می برایم، تجربه می کنیم، آن آهنگ‌هایی که مثلا پیشتر خیلی مشهور بودند و امروز هم مشهورند، ولی امروز حتما که همون نوازنده، همون یکی سراینده یک نویگری وارد میکند، این شاید از روی طلبات خودی زمان باشد. شاید طلبات جوانان باشد و همین کار یک سبب می شود تا اینکه در همه دور و زمان شنوندگان خاصی خود را داشته باشند، همین گونه موسیقی های ماندگار. بله البته. و به شما پسند آمدن همون تغییرات، همون علاوه ها هم از همین درک می دهد. بله. من یک چیز رو مثال میارم. احمد ظاهر نگاه کنید که 30-40 سال پیش خونده بود سرودها. در اونجا یک آوازی طبله است، یک از این هارمونی است. گوش میکنی اگر اینها هم جوابگو نباشن اونقدر نه که آوازش که است همون را میپوشاند، چقدر زیبا میشود. ولی من بسیار حاضر میبینم در زمان ما سرودهای احمد ظاهر رو با طرز نو، با تکمیل های حاضر زمان میکنند
тамоми сурудиаш хуб мебарояд. навро гӯш мекунем ки мақсад чӣ қадр суруд зебо шудааст. бовар кунед агар Аҳмад Зоир то ҳозир мебуд ба ин чизои зиразамон мехонд, боз ҳам бештар кадом мартабаи шӯҳратёр мегашт. баланд мерасид. бале бале бо ҳамон истеъдоде ки дошту имрӯз дар ҳамин замон бо ҳамин шароит агар эҷод кунад бешубҳа бовар дорем ки боз ҳам шӯҳратёр мегардад. ва ин оҳангро низ бо ҳамин асбоби армония менавозед. бале ба ин зебогиаш ҳам дар ҳамин аст, барое ки дар ҳамон суруде ки ҳамон Муҳаммад Тахори хондааст дар пепси аз армония навохта шудааст. ман мехоҳам ки бо армонияи зинда инро навозам ки боз зеботар шавад. хуб, ин мусиқиро тӯли чӣ қадар вақт тамрин кардед? 5-6 рӯз. хеле муддати кам агар ин хел гирем, вале мо бовар дорем ки имрӯз мукаммал садо хоҳад дод. хуб, марҳамат. سپاس و ثنا. باری دیگر خوش آمدید. باری دیگر شامتان بخیر. دوستان، یادآور میشویم که امروز در برنامه خاطره ها بودند نوازنده ارکستری حربی گواردیای ملی امیدی مصطفی با دسته هنری خود. و چون تا امروز درباره تاثیر موسیقی بارها گفتند ولی باز هم هستند سخنهایی که گفته نشده است، آن چیزهایی که کشف نشده است. ما باشیم در همین نقطه عالی که فرح افزاست، روح بخش است، دلنواز و گوشنواز است. برنامه امروزه خاطره ها رو جمع بست میکنیم. برایتان شام خاطرمان رو تمنا می نماییم. خیر.